این جلسه در مورد این بیایم صحبت کنیم که چطوری باید خیاط بشیم. ناصر مقدمجو. خب شما تیم پشتیبانی لذت خیاطی هستین. یعنی چی؟ یعنی قراره که با خیاط ها در ارتباط بشید. اگر نتونید اون محیط کاری رو بشناسید، خب طبیعتا نمیتونید همزاد پنداری کنید یا مشاوره بدید یا مشکلی از خیاطی رو حل بکنید. اینی که دارید میبینید بهش میگیم چرخه کسب و کار. مهارت فنی، مهارت مشورت گرفتن، مهارت تبلیغات کردن، مهارت فروش، مهارت مذاکره، مهارت اینکه بتونیم یه ظاهر مناسب برای خودمون ایجاد کنیم، مهارت دیدن مشکلات، مهارت پذیرش مشکلات، مهارت تیم سازی و مهارت کسب اعتبار. خب به این میگن چرخه کسب و کار. حالا ما داریم در مورد این صحبت میکنیم چطوری خیاط بشیم. خب یعنی چیزی که ما قراره به مخاطب خودمون بگیم که خیلی سوال دارن که آقا ما از کجا باید شروع بکنیم، چطوری به درآمد برسیم و مشکلات کلا این حوزه خیاطی رو چطوری برطرف بکنیم. برای اینکه ما بتونیم تو چرخه کسب و کار باقی بمونیم و این حلقه ها رو به هم دیگه متصل بکنیم، خب اولین مهارتی که باید داشته باشیم مهارت فنیه. یعنی من خیاط اصلا فرقی نمیکنه، همه کسب و کارها اینطوریه. منی که دارم یه کار فنی انجام میدم یا یه خدماتی رو دارم میدم، اول باید از لحاظ فنی کامل شده باشم که بتونم یک نیازی از جامعه رو برطرف کرده باشم. مگر نه اون ارباب رجوع یا اون مشتری سراغ من نمیاد. مشتری میاد که مشکلی رو ازش حل بکنیم و در ازای حل اون مشکل به ما پول میده. هرچی این مشکل سریعتر، درست‌تر و به وقت بهتر برطرف بشه، پول بیشتری ما دریافت میکنیم. تو حوزه خیاطی بحث فنی متاسفانه اومده اشتباه تعبیر شده. یعنی چی میگن معمولا همکارای ما؟ میگن که الگو سازی بیش از 90% از بخش فنی رو تشکیل میده، در صورتی که این اندیشه اشتباهه. الگو سازی کلا در پروسه خیاطی 10% بیشتر نیست. یعنی شما 0 تا 100 الگو سازی رو یاد بگیرید، تمام تکنیک ها، ایرادات اندامی، حجم سازی ها، که هر کاری که شما روی الگو قراره انجام بدی، بری اصلا 10 تا متد یاد بگیری، فرقی نمیکنه. شما چه یک متد کامل بلد باشی، چه 10 تا متد کامل بلد باشی، کلا 10% از کار رو یاد گرفتی. قسمت‌های دیگه‌اش 10% دیگه میشه چی؟ میشه قسمت دوخت. 10% دیگه میشه چی؟ اتوکاری. بعد میاد دوباره مثلا یه 5% میشه طراحی لباس، که البته اینا نوسان داره، یه تلرانسی هست بین اینها. خب ولی کلا 0 تا 100 مراحل فنی رو اگه شما یاد بگیری، یعنی بهترین الگوساز بشی، بهترین دوزنده، بهترین اتوکار، بهترین طراح، بهترین دیزاینر، تمام اینها رو بتونی مثلا مدل های فول فشن بسازی، یعنی اجرا بکنی، نهایتا 10% از چرخه کسب و کار تو بردی جلو. که معمولا در همین قسمت باز خیلی ها اشتباه میکنن. یعنی چی؟ دارم اون نقاط ضعف در حوزه کسب و کار خودم رو دارم بهتون توضیح میدم که اصلا بدونید مخاطبی که باش در ارتباطی چه مشکلاتی داره، که معمولا مخاطب ما خودش اطلاع نداره که دقیقاً چه مشکلی داره. ما باید این مشکل رو براش واضح بکنیم، شفاف سازی بکنیم. درست شد؟ معمولا خب به خاطر اون اشتباهاتی که تو مراحل آکادمیک دانشگاه و فنی حرفه‌ای متاسفانه وجود داشته، همه میخوان از الگوسازی شروع بکنن، در صورتی که الگوسازی اول آموزش‌های خیاطی نیست. اول آموزش اتوکاریه، بعد دوخته،
بعد برش پارچه است، بعد الگوسازیه. اینو معمولا مخاطبین ما نمیدونن. گوش میدید بچه‌ها اون نشستید؟ خب حواستون باشه. ما میخوایم آگاهشون کنیم، به خاطر همین داریم بهشون مشورت میدیم، مشورت رایگان داریم بهشون میدیم که تعیین سطح بشن. و من این که 27 سال کارم اینه، تولید کننده بودم، صادر کننده، وارد کننده، مدیر تولید، طراح لباس بودم و صاحب متد هستم، یعنی متد متمایزی دارم، مثلا نیست لنگش نه تو ایران نه خارج از ایران نیستش و دارم متفاوت کار میکنم و با این تجربه میخوام بهشون مشورت بدم که بهشون بگم اصلا کجای کار رو ایراد دارید و کجا رو شما باید روش تمرکز بکنی و اون ایراد رو برطرف بکنی که حلقه اول رو کامل کرده باشی. یک مشورت رایگان دارم براشون، اما چون معمولاً خیلی از همکاران فکر میکنن که ایراد ندارن یا نمیتونن ایرادشون رو پیدا بکنن، یعنی دیدن مشکلات، یا ممکنه پذیرش اون ایرادات رو ندارن چون میترسن تغییرش بدن، میگن ما وقت نداریم، فرصت نداریم، خسته شدیم، ولی نمیدونن که چقدر سریع میتونن این مشکلات رو برطرف بکنن و این حلقه رو کامل بکنن، چون کلی حلقه دیگه مونده تا اونا بتونن به عنوان یک خیاط وارد عرصه کسب و کار بشن. یه سوال میشه بپرسم راجع به این قضیه فنیش؟ ما چند درصد مهارت فنی اگه داشته باشیم میتونیم به درآمد برسیم؟ نیاز 100% و 100% هیچ وقت وجود نداره. در هیچ مهارت فنی، اصلا تو دانش، در صنعت، هیچ وقت 100% شما نمیتونی داشته باشی. حتی تو علم هم همینه. هیچ کسی 100% نیست. چرا؟ چون کلا ما در حال تکاملیم. شما الان اصلا طبیعت گرداره ببینی بگی آقا ما این میلیون ها سال داریم رو کره زمین زندگی میکنیم. جا؟ چرا این به فکر خود من نرسیده بود؟ راست میگی. هنوز یه جاهای روی کره زمین هست که کشف نشده، نمیدونن چه خبره اونجا. یه کره زمین محدوده دیگه، نامحدود نیستش که، باز نمیتونن یه سری جاهاشو برن کشف بکنن. حالا چه برسه به علم که اصلا نامحدوده، مهارت‌های فنی نامحدودن و همواره داره ایده وارد همه صنعت ها میشه. پس صدی وجود نداره. ولی ما کی میتونیم شروع بکنیم؟ ما به یه تولرانس مثلا 60 الی 70% مهارت که رسیدیم، یعنی 50% رو که رد کردیم باید شروع کنیم تا اون پروسه شروع کردن تموم بشه، چون شروع کردن خودش یه زمانی رو میخواد. شما به 60 الی 70% رسیدی، اینطوری شما میتونی خدماتی بدی که آسیب زننده نباشه. این خیلی مهمه. حالا کم کم میرسیم بهش، به کسب اعتبار. اگر شما خدماتی بدی که آسیب زننده باشه، اسم و رسم خودتو خراب میکنی، دیگه نمیتونی کار کنی. پس ما در حدی میریم جلو که بتونیم یک کاری رو انجام بدیم، حالا نه در حد 100%، 90%، 70% حداقل منتقل بکنیم، ولی رو 70% میایم مشتری رو جذب میکنیم که در حد 70% قرار پول به ما بده، در حد 60% قرار پول به ما بده. یعنی یک کیفیت متوسط از ما میخواد. پس میایم اونجور مشتری رو جذب میکنیم. ولی مشورت گرفتن، کلن هر کاری تو زندگیمون میخوایم بکنیم باید مشورت بگیریم. حالا خیلی جا بهش میگن مشاوره روانشناسی، مشاوره کسب و کار، مشاوره اقتصادی، خب مشاوره تحصیلی، باریکالله. خب ما در خیلی قسمت مشاوره خرید، مشاوره فروش. شما میخوای بری خونه بخری، میری کجا؟ میری املاک. املاک فقط بر قرارداد بستن نیست، برای مشاوره گرفتن هم هست. آقا من چی بخرم؟ خونه کجا خوبه تو این منطقه؟ ببین داری مشورت میگیری. میخوای ماشین بخری، همینطور. هر کاری میخوای بکنی دائما در حال مشاوره گرفتنی. ولی ما 2 تا اشتباه داریم معمولا. یک، در مواقع حساس مشاوره نمیگیریم معمولا، مخصوصا تو کسب و کارمون.
چرا یه چیزی رو میخوایم بخریم میریم معمولا مشاوره میگیریم، ولی وقتی وارد حوزه کسب و کار میشیم میگیم خودم میدونم، خودم میتونم، نیاز به کسی ندارم. اینا افکاری هستن که باعث آسیب زدن به همه ماها میشه. دقت کنی همه اونایی که دارن کسب و کار میکنن با هر کی صحبت میکنی میگه شریکم سرمو کلا گذاشت، پولمو بردن، چند بار تا حالا تو زندگیم ورشکست شدم، اینجوری شدم، اونجوری شدم. کلکسیون از شکست ها رو داریم. شکست از چی میاد؟ از اشتباه. درسته؟ شکست از اشتباه میاد. شما اشتباه نکنی که شکست نمیخوری. خب اگر ما مشورت بگیریم از شکست های دیگه، نفرات دیگه که قبل از ما شکست خوردن میتونیم استفاده بکنیم. تجربه رو دوباره تجربه نکنیم. پس ما باید اگر میخوایم تو چرخه کسب و کار باقی بمونیم و در نهایت یک خیاط خوب بشیم، یک آهنگر خوب بشیم، یک فروشنده خوب بشیم، باید همیشه در حال مشورت باشیم. که اینا هر کدوم خیلی توضیحات داره ها که اصلا مشورت از کی باید بگیریم. معمولا مشورت رو از افراد اشتباه میگیریم. کسی که میخواد ماشین بخره نمیره با سوپرمارکت سر کوچهشون مشورت کنه، میره با یک نفر که نوش جان بفرمایید، خب میره با یکی مشورت میکنه که آقا طرف فروشنده ماشینه یا میکانیک ماشینه. معمولا ما با افراد اشتباه هم مشورت میکنیم. مثلا یه نفر به من زنگ زد، گفت آقای مقدم‌جو برای مشاوره کسب و کارش بود، گفت من میخوام تولید بچگانه رو شروع کنم. گفتم خب شرایطت به چه صورته؟ گفت هیچی، من تا حالا خیاط خونگی بودم، یه چرخم دارم، بعد رفتم 10 تا طاقه هم خریدم. گفتم کی به شما گفته شما میتونی تولید کننده بشی الان تو این مرحله؟ گفت با یه استادی صحبت کردم، ایشون گفت شک نکن تولید بچگانه خیلی تولید خوبیه. من رفتم 10 تا طاقه خریدم. گفتم نکنی این کاروها، 10 تا طاقه رو خورد کنی بیچاره شدی. تا بابا تولید کردن اینجوری نیستش که تولید بازار بچگانه بله خوبه، بازار زنانه هم خوبه، بازار مردانه هم خوبه. کی گفته اونا بده؟ همشون خوبن به شرطی که شما کار درست انجام داده باشی. بهش گفتم شما با این تجربه کاری الان نمیتونی وارد حوزه کسب و کار بشی. مشورت از کی گرفته بود؟ از یک کسی که فقط مدرسه، خودش تا حالا یه دونه لباس تولید نکرده بود. خب این اشتباهه. مشورت رو باید از کسی بگیری که آقا طرف حداقل یه 5 سالی تولید کرده، حداقل 50 تا تولید کننده ان نزدیک دیده، باهاشون در ارتباط بوده. چرا؟ یک مشاور خوب باید یکی از خصوصیات، البته خیلی توضیحات مفصله، یکی از مشخصات مشاور خوب چیه؟ موانع رو بهت معرفی کنه، مشکلات رو به نشون بده. آقا شما الان من به شما یه مشاوره میدم، من مثلا تا حالا نرفتم قله کوهنوردی، شما میخوایم یه من مشورت بگیری، آقا میخوام برم کوهنوردی، میگم خیلی خوب، یک منظره ای داره، اصلا کیف میکنی بری بالا، هی از خوبیاش بهت میگم. آب و هواش خوبه، نمیدونم اونجا لذت میبری، ولی چون خودم تا حالا نرفتم نمیدونم بابا اونجا پرتگاه داره، سنگریزه داره، احتمال خطر زیاده، ممکنه یه خزنده بیاد نیشت بزنه، ممکنه سرمازده بشی، گرمازده بشی، فشار حجم هوا تو ارتفاع سردرد شدید برات بیاره و شما اون بالا گیر کنی. من نمیتونم مشاوره مثبت اندیش به درد هیچ کسی نمیخوره. برو اونجا همه چی خوبه، کی گفته اینو؟ باید اتفاقا منفی اندیش باشه مشاور. مشاور 2 تا وجه داره، یک منفی اندیش، مثبت اندیش. واقعیت رو بگه دیگه. واقعیت رو بگه. مگر نه شما با خودت کفش خوب نمیبری کوهنوردی؟ با خودت تجهیزات و دارو و کمک‌های اولیه با خودت نمیبری؟ میگه خب همه چه گل و بلبل دیگه اون بالا دیگه. پس این شخص چیکار کرد؟ رفته بود از یک کسی مشاوره گرفته بود که طرف مثبت اندیش مطلق بوده. معلومه تو به مشکل میخوری. خیلی مراحل مفصله، من سعی میکنم سرتیتروار بهتون بگم، دارم مشکلات حوزه کاریمونه دارم بهتون توضیح میدم. الان تا اینجا بچه‌ها بریم یه تایم استراحت که من حلقه بعدی رو بهتون بگم، یه وله
نشون بدیم تا بریم مرحله بعد. بریم و برگردیم. تا اینجا 2 مرحله فنی و مشورت رو گفتم. خب تا اینجا سوالی داری؟ من یه سوال دارم. الان خیلی‌ها برگشتن توی دایرکت‌ها گفتن که مثلا من بهشون پیشنهاد دادم بیان مشاوره بگیرم، ولی برگشتن گفتن که من ترس دارم، نمیتونم بیام، اصلا ترس دارم یه کاری رو شروع بکنم. ترس داره مشورت بگیره یا ترس داره کاری رو شروع بکنه؟ کلا از این که بخواد یه کاری رو شروع کنه و مشورت بگیره با همدیگه میترسه، اصلا پاشو نمیذاره جلو که اصلا مشورت بگیره. خب ببین عرض به خدمتت که ترس از عدم آگاهی میاد. این یه چیز مشخصیه که ما داریم الان سعی میکنیم توی پستای اینستاگرام و آپارات یوتیوب و شبکه‌های دیگه داخل سایت این اطلاع رسانی ها رو بکنیم، آگاهی ایجاد بشه. هر چیز آگاهی مثل چیه؟ مثل یه چراغ قوه است که شما توی اتاق تاریک روشن میکنی. خب تو وقتی که تاریک میترسی، نمیدونی اون تو چه خبره، به محض که روشن میکنی میبینی. دیدی هر کی میترسه بلند میشه سری چراغای خونش رو روشن میکنه. خب دقیقاً آگاهی همین حکم تو زندگی ما داره. خب مشکل این شخص اینه که آگاه نیست. از طریق آموزش‌های رایگان ما باید این آگاهی رو بهشون تا یه حدی بدیم که یه درصدی از ترسشون بریزه. خب و در نهایت یک جمله ای رو بذار من بگم راحتت کنم. خب واقعا ما هیچ وقت نمیتونیم رو 100% مشتری‌ها فعالیت کنیم. گفتم 100% وجود نداره. یک تعدادی از مخاطبین ما اصلا قرار نیست خیاط بشن. چرا؟ چون حتی اگه مهارت فنی رو یاد بگیرن تو این چرخه نمیمونن. چرخه اول، دوم، نه دیگه سوم اوت میشن، یعنی به فروش نمیرسن. کسب و کاری هم که ازش پول در نیاد پایدار نمیمونه. پس شخصی که در این حد میترسه که حتی مشورت نمیگیره توی زندگیش، این آدم رو اگر ما بخوایم به مهارت برسونیم باید به اندازه 10 نفر انرژی بذاریم رو اون 1 نفر. پس ما این افراد رو حذف نمی کنیم، ما روشون کار میکنیم ولی میذاریم تو مرحله آخر. میایم رو افرادی بیشتر کار میکنیم که شجاعت بیشتری دارن، حداقل مشورت رو میگیرن. آره جامعه به غیر از خیاط ها هم نیاز داره. واقعا جامعه ما به مصرف کننده مطلق هم نیاز داره. هرچند هیچ کسی مصرف کننده مطلق نیست. حتی خانم های خانه‌دار هم دارن خدمات میدن، آشپزی میکنن، مثلا کار تربیت بچه ها رو انجام میدن، از اعضای خانواده نگهداری پرستاری میکنن، مراقبت میکنن. اینا خودش خدمات دیگه. درسته؟ ما تو چند تا استوریمون گفتیم درآمد این نیست که فقط شما یه کالا ایجاد کنی بعد بفروشی به مردم. این که شما اگه تو خونه داری آشپزی میکنی خودش یک نوع خدماته، یک نوع درآمده. اگر شما تو خونه آشپزی نکنی بقیه اعضای خانواده باید برن هی غذا از رستوران بگیرن، هزینه هاشون 4-5 برابر میره بالا. خب و این فری هی داره با عینک من بازی میکنه. فری شروع نکن، این توتی منه اینجا. او بدونید. خب پس ما مصرف کننده مطلق نداریم، ولی به مورد اینکه بخواد وارد چرخه کسب و کار بشه نه. کسی که ما تعدادش هم خیلی محدوده ها، کسایی که حتی در حد مشورت میترسن زنگ بزنن. و جالبش اینجاست که میگن چرا ما نمیتونیم پول در بیاریم؟ چون اصلا رسالت این آدم در زندگیش این نیستش که وارد کسب درآمد کلان بشه، ماهی 10 میلیون 15 میلیون یا حداقل 5 میلیون ماهی پول در بیاره. اون باید بپذیره مشکلات خودشو. آقا من قراره که پول آنچنان در نیارم، من اینکه به مرور زمان ما روش کار بکنیم، اونم یه خود تغییر تو خودش ایجاد کنه و بیاد تو مرحله مشورت و ما باش بگیم چی کار کن، بعد بیاد تو مرحله اقدام به عمل و خیلی راحت این چرخه میتونه پشت سر بذاره. کار زیاد سختی نیستش. نه الان متوجه شدی؟
من یه جور آب پاکی رو ریختم رو دستت، گفتم آقا مثال روزی 100 نفر میان تو فروشگاهت، 50 تاشون ممکنه مشتری بالقوه باشن، 30 تاشون مشتری بالفعلن، 20 تاشون رهگذرن، از اون 20 تا 10 تاشون فوق العاده بلا تکلیفن، یعنی اصلا قصد خرید نداشتن، حوصله‌شون سر رفته بود. خب پس اونا رو شما نمیای روش، باید شناسایی بکنی این کسی که اومده داخل رو کدوم باید بیشتر انرژی بذاری. متوجه شد چی شد؟ به خاطر همینه که من مشاوره دارم. من بعضی موقع تو مشاوره هام به هنرجو میگم بسته، تو دیگه آموزش نبین، مهارتات به حد اکثر رسیده، بسته، بیشتر از این مهارت فنی نمیخوای. به یکی میگم اصلا شما خیاطی نکن، به خلق و خود نمیخوره، به روحیاتت نمیخوره، نکن این کارو، یه شغل دیگه انتخاب کن، این همه شغل. پس ما باید استعدادیابی هم بکنیم. یه استوری گذاشتیم گفتیم آقا وسط میدون آزادی که ما نمیتونیم درخت موز بکاریم بعد انتظار داشته باشیم بار بده، چون اصلا اونجا نه خاکش مناسبه این کاره، نه هواش، نه آبش، هیچیش مناسبه کاشت خرما و موز نیست. هر زمینی برای یک محصول خاصی مناسبه. فکر ما آدم هم همینطوریه. پس اینا رو ما باید آگاهی بدیم بهشونا. اینا مشکلاتیه که دارن، به خاطر اینه که نمیتونن یه خیاط کامل بشن و اینا همش آموزش داره. ما داریم بهشون آموزش میدیم، کلاس‌های مختلف داریم برای اینها. تبلیغات. میشه من راجع به مشورت یه چیز بگم؟ یه سری‌ها میترسن کاری رو شروع کنن موفق نشن، یه سری از این آگاه شدنه میترسن تماس بگیرن تو مشاوره، مثلا بهشون بگید که شما خیلی ایراد دارید، از این خیلی میترسن. مشکل اینو من میگم، من تو پذیرش مشکلات اینو باز میکنم که اصلا چرا ما آدم‌ها یا کاری رو شروع نمی‌کنیم یا شروع می‌کنیم تمومش نمی‌کنیم. دلیل فنی داره، اونم ذهن ناخودآگاه ما هستش، اونم حافظه اون مشکل به خاطر حافظه خاطرات ماه. خب ما یه حافظه‌ای داریم که خاطرات رو تو خودش ذخیره میکنه که میشه جزء غریزمون، میشه ذهن ناخودآگاهمون، میشه ذهن بلند مدتمون. خب وقتی دوبار شکست میخوریم دفعه سوم دیگه تلاش نمیکنیم. هم رو انسان‌ها این آزمایش شده، هم رو حیوانات آزمایش شده. خب که این همش مهارت نیاز داره. شما به محض که بتونی، من تو کلاس 6 دوره فرماندهی مغز اینو کامل توضیح دادم، گفتم چطوری شما میتونی مغز خودت رو تو دست خودت بگیری، تمام زندگی تو برنامه‌ریزی بکنی. میریم تو بحث تبلیغات. چرخه کسب و کار بدون تبلیغات اصلا امکان پذیر نیست. تمام بزرگای دنیا اینو گفتن آقا شما اگر $10 پول در میاری، $9 رو بذار برای تبلیغ، $1 رو تولید کن، $9 رو تبلیغ کن که اون $1 رو بفروشی. این یه اصله، نمیتونی کنسلش بکنی. شما یک عالمی هستی که همه چیز رو میدونی، ریاضی رو میدونی، علوم رو میدونی، پزشکی رو میدونی، مهندسی رو میدونی، آدم هنرمندی هستی، آدم صنعتگری هستی، اصلا انیشتنگی هستی واسه خودت، ولی رفتی تو گوشه خونت نشستی، درم بستی، بیرون هم نمیای، با دیگران هم سلام علیک نمی کنی، تو اون منطقه، تو اون محلتون هم هیچ کی اسم تو رو نمیدونه. خب چه اتفاقی میفته؟ پس تا اینجا ما اگه خودمون رو به دیگران معرفی نکنیم، کسی سمت ما نمیاد. این تعریف ساده تبلیغات. معرفی خودت یا محصولت یا خدماتت به دیگران، که این جنبه‌های مختلفی داره که اصلا چطوری ما باید تبلیغ بکنیم. تو تبلیغ چه اتفاقاتی میفته، چه سیاست‌های رفتاری باید استفاده بشه. این تبلیغات خیلی توضیحش مفصله، خب که تو کلاس 10 کامل من توضیح دادم. خب یعنی هنرجوها باید مطلع بشن که اونجا توضیح دادم و الان توی قسمت بعد بیشتر در موردش صحبت میکنم.
که معمولاً من به هنرجوها توصیه میکنم و شماها باید هنرجوها رو تو این مسیر بیارید جلو. خب که هر یک کلاسی که از لحاظ فنی دارن رشد میکنن، یک کلاس هم تو حوزه تبلیغات و فروش بیان جلو. دقیقا مثل آدم 2 تا پا، شما یه پا میذاری جلو، اون یکی پاتو میذاری میتونی راه بری. یه پای ما خیاط‌ها میشه آموزش مهارت فنی کار، یه پای دیگه‌مون میشه آموزش فروشندگی، تبلیغات کردن و کسب درآمد و مدیریت مجموعه و هر چیزی که خارج از بحث فنی و اجرایی و دوخت لباس باشه. باید هنرجوها رو به این آگاهی برسونیم که باید یک کلاس بیان جلو، نه 5 تا اینو بیان، یه دونه اینو یا 10 تا اینو برن، هیچی اینا نیان. اینجوری هیچ وقت اینا به درآمد نمیرسن. کسب و کارشونم نهایتا 2 سال 3 سال بیشتر رو پا نمیمونه چون درآمدی ندارن. حالا تو قسمت بعد شروع میکنم یه خود خلاصه تر میگم که زیاد طولانی نشه. خب ما داریم در واقع الان در مورد مشکلات خیاط‌ها یا اکثر کسب و کارها داریم صحبت میکنیم. دوستان عزیز حتما زنگوله، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید. تعامل شما با ما، همراهیتون با ما به ما انرژی میده و من هم میتونم اطلاعات بیشتری در اختیارتون بذارم. کلا تیم لذت خیاطی همیشه همراهتونه.